قراره امروز رو فقط غذای گیاهی بخوری. حق نداری چیز دیگه ای بخوری یا؟ میتونم. نمیتونم. کاهوت بدم. غذای بمونی. بازم حق نداری بری غذای دیگه ای بخوری. نمیتونم. شیرموز بدم. شیر سویا هم گرفتم که شیر حیوانات نباشه. این یکیشونو نمیشناسم خدایی. یا شیر ساده گرفته، ما بوش کردیم خیلی بو خوبی میده، یعنی بو وانیل میده، خوشمزه. این خوبه. 5 گرم قدره. خب دیگه 5 گرم یاد شوسه. اگرم میشه انقدر. محمد وگن تو کامنتات نماکوس نگفتم. آقا I love my job. یوتیوب. خالی نخوریم. خوبه. کیک بخور. کیک. حتی حضرت این واقعی یا کیک یک دو دقیقا جلو خونوادم یکم کیش خوبه. خوبه من اصلا داداش اینو باید بخوری نظر بدی. از اینجا به نظرم گیاهخوارا هیچ چیزی کم ندارن از نظر صبحونه، چون صبحونه ما هم گوشت نمیخوریم تو صبحونه. یه جورایی تو صبحونه خیلی حرف برای گفتن دارن. بریم برای ناهار. بریم اول ناهار ماشین رو بدیم. بریم بنزین بدیم بخور. وای الان قطع نکردم، گفته با گوشی کار نکن، الان میترکه. برگرش دیگه برگری که توی چیزه انگار برگری توی بابت فنجه بود. خیلی فانتزی. چی پوش جن چه بابر بفهمی کوکو نامسا تندی غذاش خوبه. عدمی این سنگم بذاری جلوش میخوره. آقا ما زدیم بیرون، چقدر غذاش